ساعت 11 شب تهران هست، 19:30 لندن. الناز کیانی هستم. سرخط خبرها. تلاش ناموفق و خشونت‌بار حکومت برای خاموش کردن صدای خیزش انقلابی، گزارش ایران اینترنشنال از گلوله‌هایی که چشم سر را نشانه گرفت اما در اراده معترضان تأثیری نداشت. تداوم حضور مردم بر مزار جانباختگان و اعدام شدگان خیزش انقلابی، مراسم تولد سپهر اعظمی و زانیار ابوبکری بر مزار آنها برگزار شد. گروه‌های مختلف برای 40 محمد مهدی کرمی و محمد حسینی فراخوان دادند. ادامه مسمومیت سریالی در مدارس قم که به تهران هم کشیده شد. دانش آموزان از انتشار بوی شبیه به نارنگی و سرگیجه پس از استنشاق آن گزارش دادند. معاون علوم پزشکی قم از پذیرش دست کم 117 نفر به دلیل مسمومیت تنها در روز سه‌شنبه خبر داد. و آژانس اطلاعات دفاعی آمریکا تایید کرد روسیه از پهپادهای ساخت سپاه پاسداران در جنگ اوکراین استفاده می‌کند. اسرائیل از ساخت سلاح لیزری با توانایی ساقط کردن پهپادهای ایرانی خبر داد. خوش آمدید. این برنامه را با تازه‌ترین خبرها و واکنش‌ها به خیزش انقلابی ایرانیان علیه جمهوری اسلامی آغاز می‌کنیم. از آغاز خیزش انقلابی، دستگاه‌های امنیتی و انتظامی جمهوری اسلامی تمام توان خود را برای خاموش کردن صدای معترضان به کار گرفتند. جدایی از صدها نفری که با شلیک ماموران حکومتی کشته شدند، ده‌ها معترض هم به دلیل شلیک مستقیم ماموران حکومتی بینایی یک یا هر دو چشم خود را از دست دادند. با این حال بسیاریشان میگویند پشیمان نیستند. گزارش مشوق و محسن را ببینید. در این ارتباط این هشدار را هم بدم که ممکن است برخی تصاویر برایتان ناراحت کننده باشد. داستان چشمانی که باز شدند، بسته شدند و دیگر باز نشدند. با شلیک ماموران سرکوب به سوی چشم‌ها. وقتی با فریاد مرگ بر دیکتاتور در خیابان‌ها، خون جلوی چشمان خامنه‌ای را گرفت. 228 سال پس از فاجعه کور کردن مردم کرمان با دستور آقا محمد خان قاجار، اینجا در خیابان‌های ایران ماموران سرکوب جمهوری اسلامی با فرمان خامنه ای و با گلوله های پینتبال و ساچمه ای چشمان ده ها کودک و جوان ایرانی را کور کردند. 30 شهریورماه در یکی از خونین ترین روزهای خیزش انقلابی، حسین عابدینی جوان 20 ساله تهرانی هم به خیابان رفت. او در زمینه مدلینگ و استایلینگ فعال بود، اما آن روز یک مامور امنیتی با گلوله ساچمه ای به چشم چپش شلیک کرد. حسین تا به حال 3 عمل جراحی انجام داده اما بیناییش بر نگشته. آن روز چشمان علی محمدی هم میدید، خوب هم میدید، اما شلیک یک گلوله باعث شد این آخرین تصویری باشد که چشم چپش ثبت میکنند. صبح 4 آبان ماه همزمان با 40 روز کشته شدن مهسا امینی، جمعی از پزشکان و دندان پزشکان مقابل ساختمان نظام پزشکی تجمع کردند و علیه رهبر جمهوری اسلامی شعار دادند. با حمله ماموران تجمع به خشونت کشیده شد و نیلوفر آقایی، کارشناس مامایی، چشمش را با شلیک گلوله از دست داد. او 4 بهمن ماه در یک استوری اینستاگرامی نوشت: چشم قشنگم، شد 3 ماه که ندارمت. همان روز 4 آبان ماه به چشمان هلی، دختر جوان هنرمند و دامپزشک، هم شلیک شد. او در صفحه اینستاگرامش داستان از دست دادن چشمش را نوشته: سرمو به شونه بابام که آشفته بود تکیه دادم. با یه دستم دستشو گرفتم، با یه دستم چشمشو. دردش خیلی زیاد بود ولی ساکت موندم، چون یه حس رضایتی ته ته قلبم ساکتم میکرد. حسی که میگفت اگه قرار قطره خون از این مردم بچه که باید خون منم باشه. 4 آذر ماه 140 چشم پزشک با انتشار نامه‌ای درباره استفاده از گلوله‌های ساچمه‌ای نیروهای امنیتی علیه معترضان و از دست رفتن بینایی افراد هشدار دادند. یک هفته پیشتر هم 230 چشم پزشک با انتشار نامه‌ای درباره اصابت گلوله‌های ساچمه‌ای به چشم معترضین هشدار داده بودند.
روزنامه نیویورک تایمز هم در گزارشی نوشت که چشمان دستکم 580 معترض بر اثر شلیک گلوله‌های ساچمه‌ای ماموران امنیتی آسیب دیده. همچنان که پزشکان کردستان از پذیرش حداقل 80 نفر به دلیل اصابت گلوله به چشمانشان خبر دادند. چشمان حسین حسینپور، جوان 25 ساله مهابادی، بر اثر اصابت گلوله‌های نیروهای امنیتی کور شد. او که به تازگی فیلمی از تاجدهش بر آرامگاه کوروش منتشر شده، در صفحه اینستاگرامش گفت بلند می شود و می جنگد. 68 روزه که چشمم نمی بینه. چند روز اول افسردگی گرفته بودم، ولی بعدش به خودم اومدم که این راه هنوز ادامه داره و تازه اول راهیم و بلند شدم گفتم می جنگم و حقم رو پس می گیرم. این الهام توکلیان است، دانشجویی که ماموران جمهوری اسلامی به چشمش شلیک کردند. کوروشان درد دارم. او در صفحه اینستاگرامش در شرح رنجی که بر او رفته نوشت کیست که از شدت سوزش چشم التماس کند که تیر چشمش را همراه با زیبایی های از بین رفته در بیاورند. پارسا قبادی اهل روستای شاهینی استان کرمانشاه تنها 18 سال سن دارد. 30 آبان ماه ماموران امنیتی به هر دو چشمش شلیک کردند و او بیناییش را از دست داد. راحل امیری روانشناسی که چشمش را به اثر اصابت گلوله ساچمه ماموران امنیتی از دست داد، حالا میگوید آزمایش لنز هم بیفایده بوده و از همه خواست به چهره جدیدش عادت کند. او در صفحه اینستاگرام نقل کرده که کسی از او پرسیده آیا ارزشش را داشت و او هم جواب داده شدیداً. چشم مهبانو خوشنودیکیا، نایب قهرمان مسابقات تیراندازی با کمان آسیا، هم در جریان خیزش انقلابی در کرمانشاه هدف تیراندازی مستقیم یگان ویژه قرار گرفت. به رغم انجام عمل جراحی، او بینایی چشم چپش را از دست داد. اما بزرگترین یادگاری رو من همیشه با خودم دارم و اونم گلوله‌ایه که به چشمم خورد. من همونجا موند تا آخرین روزی که من نفس میکشم. 31 شهریور ماه محمد فرزی، جوان 32 ساله ملقب به جوکر تهران که در کنار کارهای هنری ورزش رزمی هم میکرد، قصد داشت به زنی که ماموران امنیتی دستگیرش کرده بودند کمک کند که چشمش هدف گلوله قرار گرفت. به گفته پزشک معالج جوکر تهران، چشم آسیب دیده او 20% دید دارد، اما ساچمه‌ای که از چشمش عبور کرده به سینوس‌هایش در نزدیکی مغز رسیده و یک ساچمه دیگر هم به رگ اصلی گردن و یکی هم به دنده راست و تاندون چسبیده. حسن کرمی، فرمانده یگان ویژه در جریان خیزش انقلابی، نیروهایش را مجبور کرد علیه شعار زن زندگی آزادی رجز بخواند. او حالا مدعی شده نیروهایش نه به چشمان کسی شلیک کردند و نه معترضی را کشتند. علی خامنه‌ای 4 سال پیش از خشونت پلیس فرانسه با معترضان این کشور انتقاد کرده بود. ببینید توی خیابان‌های پاریس مردمشون رو دارن کور می‌کنن. مردم تظاهر کننده‌ای که تو خیابان‌های پاریس دارن حرکت می‌کنن به وسیله نیروهای مسلح دولت فرانسه مورد تهاجم قرار می‌گیرن، بسیاری کور می‌شن. اما غزل رنجکش، دختر دانشجوی حقوق، را نه پلیس فرانسه بلکه یک مأمور لباس شخصی در بندرعباس کور کرد. او که این روزها مشغول خواندن رمان‌های کوری و بینایی نوشته ژوز ساراماگو، نویسنده اسپانیایی برنده نوبل است، میگوید آخرین تصویری که چشم راستش ثبت کرد لبخند مأمور موقع شلیک کردن بود. قساوت حکومت برای خاموش کردن معترضان. این انگشتان غزل اما نشان می‌دهد که مقصود حاصل نشده. آنها نمی ترسند، کسانی که چشم را در برابر آزادی دادند. فریده صلواتی پور، زن اهل سنندج که دو چشمش را ماموران سرکوب گرفتند، محسن کاشف مربی فوتبال که گلوله عینکش را شکافت، امیر ولایتی آرایشگر 24 ساله‌ای که دوم مهر ماه چشمش هدف گلوله قرار گرفت، و ده ها نفر دیگر که چشمشان را پای خشم دیکتاتوری از دست دادند که میخواست کسی حقیقت تاریک درونش را نبیند. دیدند، میبینند، با چشمان بسته هم میبینند. وقتی رواق چشم مردم ایران آشیانه این جوانان
و چشمهای از دست رفتهشان شده. مشتبه پور محسن، لندن. سامان که در جریان خیزش انقلابی یک چشم خود را از دست داده میگوید هر چند گلوله سرکوبگر چشم من و بعضی از معترضان را گرفته، ولی آرمان ها ضد گلولند. من شخصا این اتفاق باعث شد که مبارزم رو گسترش بدم و شاید من قبلا یه نفر آدم بودم میتونستم به تنهایی توی خیابون باشم و از حق و حقوق خودم و هموطنم دفاع بکنم، اما امروز این اتفاقی که برای چشم من افتاده باعث این شده که من دوستان زیادی و برادرها و خواهرای زیادی به دست بیارم که امروز به من لطف دارن و میتونم با اینا برای مبارزه همراه بشم و واقعا به قول شعاری که داریم ما بیشماریم و تعدادمون خیلی زیاده. این نیست که چون به من شلیک شد من خب دیگه بترسم برم یه گوشه مخفی بشم و صدایی از من در نیاد، بلکه سعی میکنم صدای خودم رو بیشتر برسونم و این اتفاقا ابزاری میشه که بتونم صدای خودم رو بیشتر برسونم. با گذشت 6 ماه از خیزش انقلابی علیه جمهوری اسلامی، روزهای تولد جانباختگان و کشته شدگان خیزش به روزهای برای اعتراض بدل شده. بسیاری از خانواده‌ها و دوستداران این جانباختگان تولد آنها را بر مزارهایشان جشن می‌گیرند. امروز خانواده‌های زانیار ابوبکری در مهاباد و سپهر اعظمی در کرج به مناسبت روز تولد آنها بر مزارشان حاضر شدند. تصویری ببینیم از مزار زانیار ابوبکری. وقت حلوی اعضا بگرد قالا و دالا دسموا گرسی اقبالی گلی من نقمی خوین و شیوانم من برو پروردگاری پرسکالا دسموا وقت پپولی دوری شمعی راپرین و شورشم و برو زیباوشی دای که نشتمان دسموا شهید جمعه. مراسم تولد سپهر اعظمی که در مراسم 40 حدیث نجفی یکی از کشته شدگان خیزش انقلابی هدف شلیک نیروهای حکومتی قرار گرفت و جانباخت، هم امروز 25 بهمن ماه در محل کارش در کرج برگزار شد. ویدیویی از این مراسم به ایران اینترنشنال رسیده، اون رو هم ببینیم. شب همیشه شب نمیمونه، میبریم آبی چک و چونه، از همون جایی که شکستیم میزنیم دوباره جوونه، برق بر میگرده میبینی کی مرده، ته بازی کی با خودش چند چنده، میاد روزی که امسال و این قدر دیگه بر نگرده، حالم خوب شه قول میدم شهر رو شیرینی میدم، جای اونایی که نیستن گل میذارم، بازم میشه دور هم جمع بشیم بگیم بخندیم، بازم میشه در و پشت سر این روزا ببندیم. شورای صنفی دانشجویان کشور خبر داده سهام مرتضایی فعال دانشجویی ستاره‌دار 3 آبان با ضرب و جرح شدید بازداشت شده. بر اساس این گزارش سهام مرتضایی از سوی ضابط قضایی مورد آزار جنسی قرار گرفته و مسئولان زندان حاضر به ثبت علائم آزار جنسی نشدند و از اعزام او به پزشک قانونی خودداری کردند. سهام مرتضایی اکنون در زندان قرچک ورامین است. همکارم لیلا سعادتی با ما همراه شده، وضعیت سوها رو میدونم که دنبال کردی، چی میدونیم از وضعیتش الان؟ سیام آبان که با ضرب و شتم بازداشت شده توسط نیروهای وزارت اطلاعات، به هر حال مچ پاش آسیب دیده، ربات مچ پاش و همچنین کتفش و دستش آسیب دیده. به هر حال هم تو خبرم داشتیم که مورد آزار جنسی هم قرار گرفته. اما خب ما می‌دونیم که زندان قرچک یکی از بدنامترین زندان زنان ایران هست و یعنی پایمال کردن حقوق زندانی یکی از شیوه‌های معمول اون زندان هست، به ویژه
پارسال که مدیریتش هم عوض شد. الان که حتی سواکی حالش هم خوب نیست، درد داره، اصلا نمیذارن، یعنی اصلا مسئول زنا توجهی نمیکنن که اونو تحت درمان قرار بدن و حتی به بیمارستان ببرن. این وضعیت سوها هست. ما میدونیم سوها دیمای 96 هم دستگیر شده و بازداشت شده و 6 سال حبس هم بهش داده بودن و قاضیش هم قاضی صلواتی بود. و گزارش هایی هم داریم از جو امنیتی در برخی شهرها. آره همچنان هست دیگه، مثلا در جوانرود همچنان به ویژه در جاده های منتهی به جوانرود همچنان ایست بازرسی هست، چک میشن کسانی که ورود و خروج میکنن. علاوه بر جوانرود در زاهدان هم همین هست، یعنی همچنان اون ایست بازرسی ها در جاده های منتهی به زاهدان وجود داره. همچنین اطراف مسجد مکی هم همچنان جو امنیتی هست. یک در واقع شهروندی از جوانرود بر ما تصاویری فرستاده که کاملا نشون میده که پلیس وایستاده و چقدر جو امنیتی هنوز رو پا برجاست. با هم ببینیم اون تصویرم. متشکرم ازت. ورودی شهر جوانرود از طرف کرمانشاه بعد از نزدیک دو ماه هنوز در محاصره اقتصادی نظامی، اجازه نمیدن کالای وارد بشه یا خارج بشه. مردم رو تو این تورم شرایط سخت اقتصادی زیر فشار گذاشتن. یه حکومت نظامی اقتصادی محاصره. پیام ولی از بازداشت شدگان خیزش انقلابی و شهروند بهایی در فایل صوتی که از زندان قزلحصار کرج ارسال کرده، از تحت فشار بودن زندانیان سیاسی برای اعتراف اجباری در ازای آزادی مشروط میگوید. مامان قضایی ندامت های کرج اومد گفتش که اگه این تعهد رو به این شکلی که ما دادیم، یعنی این قسمت اولش که اعترافات اجباریه، یعنی باید بگی که حتما نادمی و این اتهامات رو پذیرفتی، و قسمت دومش که بگی در آینده دیگه تکرار نمی کنم. در صورتی که قسمت اول میشه یه توبه نامه، یعنی چی کاری که نکردی رو باید قبول کنی که کردی، یعنی در باید اعتراف اجباری بکنی در ازای آزادی در واقع. و امروز هم پیروز گفتم که اگر این تعهد رو به این شکل امضا نکنی دادگاه رسیدگی میشه، که امروز هم منو بردن حضورا دادگاه و قاضی شعبه که دادگاه انقلاب هم به همین شکل به وکیل هم گفته که ببینید چجوری نوشته متنش زیر تعهد و من زیر تعهد هم نوشتم که متعهد میشم همون گونه که قبلا جرمی مرتکب نشدم و تبلیغ علیه نظام و اقدام علیه امنیت ملی نکردم، در آینده هم نخواهم کرد و خود همین یعنی تابع قوانین نظام جمهوری اسلامی بودنه و تعهده. ولی اونها میگن که باید توی تعهدی که نوشتم میگن باید این اتهامات رو قبول بکنی اول، یعنی اعترافات اجباری بکنی، بعدش در ازای قبول کردن این اعترافات اجباری آزاد میشه، که این برگه رو برای همه تمام زندان برقرار شد. تمام گیرنده زندانی باشد. تمام بچه های سالن 15 ندامت کن مرکزی کرش که مربوط به اعتراض داده مجبور کردن که این برگه رو به این شکل امتحان برگه رو دارم مجبور میکنن که این کار بکنم در رضای آزادی. مسمومیت سریالی دانش آموزان در مدارس مختلف شهر قم از حدود دو ماه پیش آغاز شده. در این مدت خانواده دانش آموزان بارها خواستار رسیدگی به این موضوع شدند. 30 خانواده هم به قوه قضاییه شکایت کردند. علائم مسمومیت دانش آموزان تا کنون دست کم در 12 مدرسه دیده شده. امروز شماری از شهروندان قم به همین دلیل مقابل ساختمان فرمانداری تجمع کردند و علیه مسئولان شعار دادند. در همین رابطه معاون درمان دانشگاه علوم پزشکی قم اعلام کرده که روز سه‌شنبه 117 دانش آموز با علائم مشکوک مسمومیت در مرکز درمانی پذیرش شدند. در ادامه مسمومیت سریالی دانش آموزان ناشی از استنشاق گاز سمی در مدارس قم و بر اساس ویدیوی رسیده به ایران اینترنشنال، امروز این اتفاق در مدرسه محمد رضایی قم تکرار شد.
سرکن ببینم فران دوره امروز 25 بهمن ماه چه مدرسه محمد رضایی بچه ها رو باز گرفته معلوم نیست چی دارم میزنم بچه ها رو همینجور باز میکنم. یکی از شهروندان هم با ارسال ویدیوی بیرا اینترنشنال خبر از مسمومیت دانش آموزان در یکی از مدارس تهران داده. آژانس اطلاعات دفاعی آمریکا با انتشار گزارشی تحلیلی تایید کرده روسیه در جریان تجاوز نظامی به اوکراین از انواع پهپادهای کشنده ساخت سپاه پاسداران استفاده کرده و می‌کند. در این گزارش از مقایسه پهپادهای استفاده شده در جنگ اوکراین و پهپادهای استفاده شده در حمله به مواضع آمریکا در خاورمیانه نتیجه گیری می‌شود که پهپادهای تهاجمی شاهد 136 131 و مهاجر 6 از سوی نیروهای روسی با رام‌های دیگری استفاده می‌شود. آژانس اطلاعات دفاعی آمریکا در تازه‌ترین گزارش خود استفاده روسیه از پهپاد مرگبار جمهوری اسلامی در جریان حملاتش را تایید کرده. جمهوری اسلامی اما ارسال این پهپادها پس از آغاز جنگ روسیه با اوکراین را انکار می‌کند و روسیه هم این مسئله را تکذیب کرده. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما همراه شده. سمیرا جزئیات رو بشنویم ازت. یک گزارشی رو منتشر کرده آژانس اطلاعات دفاعی ایالات متحده که این گزارش به وضوح نشون میده با استفاده از تطبیق دادن پهپادهایی که جمهوری اسلامی ایران تولید کرده برده در نمایشگاه نظامی در خاورمیانه به نمایش درآورده یا از اونها در به گروه های نیابتیش داده و در عملیات های مختلف در خاورمیانه از اونها استفاده کرده، اون پهپادها رو آژانس اطلاعات دفاعی آمریکا اومده مقایسه کرده با پهپادهایی که روس روسیه در خاک اوکراین ازشون استفاده می‌کرده. لاشه این پهپادهایی که برجا مونده بودن توسط این آژانس به دقت بررسی شدن، موارد مختلفی رو از موتورهای این پهپادها گرفته تا اگزوزشون رو تا جاهای مختلف بدنه طراحی بدنشون رو، موارد بسیار زیادی رو کارشناسان این آژانس رو اومدن با هم تطبیق دادن و به این نتیجه رسیدند که مشخصا پهپاد شاهد 131 و شاهد 136 و مهاجر 6 سه گونه پهپادی هستن که جمهوری اسلامی اونها رو به روسیه داده و روسیه هم علیه شهروندان در اوکراین و همینطور زیر ساختای شهری اوکراین ازشون استفاده کرده. مشخصا در رابطه با کیف میدونیم که روسیه یک حمله رو ترتیب داده بود در اطراف ایستگاه قطار شهری کیف که در جریان اون حمله 5 تن از شهروندان کیف از اوکراینی ها جان خودشون رو از دست دادند. با این همه خب این مسئله تازه‌ای نیست، همه ما میدونیم که جمهوری اسلامی به روسیه پهپاد داده. با این همه این دو دولت هم روسیه و هم جمهوری اسلامی این مسئله رو به شکل مداوم انکار میکنن. جمهوری اسلامی که مدام این ارسال پهپادها رو انکار میکرد تا اینکه امیر عبداللهیان اعلام کرد که پهپادی فرستاده شده اما پیش از جنگ روسیه در اوکراین بوده و روسیه هم همواره راجع به این مسئله سکوت کرده. در نتیجه گزارش‌های اینچنینی که گزارش‌های تحقیقی هستند، یک شاهد دیگه، یک ادله دیگر هستند برای جوامع بین‌المللی که نشون میده چگونه جمهوری اسلامی از این پهپادها تولید کرده و اینها رو به روسیه فرستاده. اما تمام داستان پهپادهای ایران مربوط به این گونه شاهد و مهاجر شش نیست. دو روز پیش بود که گاردین گزارش رو منتشر کرد و از این خبر داد که گونه های پیشرفته تری رو جمهوری اسلامی داره در اختیار روسیه قرار میده. مشخصا در ماه نوامبر 18 پهپاد دیگر و 6 پهپاد مهاجر شش رو از طریق دریای خزر به روسیه فرستاده بود و 12 پهپاد از نوع 192 و 119 شاهد هستن اونها هم و میتونن در ارتفاع بالاتری به نسبت این شاهدهایی که پیشتر استفاده شده پرواز بکنند و اینها هم ارسالهای جدید، صادرات جدید جمهوری اسلامی ایران به روسیه اند. مشکرم از سمیرا قرایی همکارم از ساختمان وزارت خارجه ایالات متحده همراه ما.
هوش اگه حسنیاری کارشناس امور نظامی در ارتباط با گزارش آژانس دفاعی آمریکا و ساخت سلاح لیزری با قابلیت هدف قرار دادن پهپادهای ایرانی از سوی اسرائیل توضیحاتی داد. بشنویم. که هم اوکراینی ها با به دست آوردن لاشه های بعضی از پهپادهای جمهوری اسلامی که توسط روسیه مورد استفاده قرار گرفتن نشان دادن که این پهپادها به از طریق جمهوری اسلامی به روسیه تحویل داده شده، علی رغم آنچه انکار رهبران جمهوری اسلامی. بنابراین این تأیید مجددی است بر امری که واقع شده و نشانه دیگری است از اینکه به واقع جمهوری اسلامی دست به این کار زده و ادامه خواهد داد. اونطوری که قبلا به عنوان نمونه آقای امیر عبداللهیان گفته بود که ما پیش از شروع جنگ اوکراین تعدادی از این پهپادها رو به روسیه دادیم، امروز می‌بینیم که حرف از صدها پهپاد زده میشه و در نتیجه جمهوری اسلامی مانند همیشه مسائل رو طور دیگری ترک کرده و دروغ گفته. ببینید، خب لیزر یکی از این شگفتی هایی است که به وسیله انسان به وجود اومده، در زمینه‌های مختلفی استفاده میشه از جمله در زمینه دفاعی. بنابراین اون چیزی که اسرائیلی ها سالهاست در مورد اون پژوهش انجام دادن، کار کردن، امروز به نتیجه داره میرسه و معناش این هست که زمانی که جمهوری اسلامی و یا هر قدرت دیگری از این پهپادها استفاده بکنه علیه اسرائیل قادر خواهد بود که با لیزر اونها رو منهدم بکنه. انتظار میرود که این توان کشورهای دیگری هم داده بشه از جمله اوکراین و بنابراین میتونه وضعیت روسیه رو در اوکراین با مشکلات جدیتری روبرو بکنه. در ادامه خیزش انقلابی علیه جمهوری اسلامی، مردم در محله های مختلف تهران از پنجره و بام خانه ها شعارهای ضد حکومتی میدهند. سه شنبه 25 بهمن، تهران، نیاوران. تعدادی از شعارهای شبانه امشب رو دیدیم. من تا حدود 2 دقیقه دیگه برمیگردم با ادامه خبرها همراه شما تا موقع. 11:30 شب تهران هست. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. تلاش ناموفق و خشونتبار حکومت برای خاموش کردن صدای خیزش انقلابی. گزارش ایران اینترنشنال از گلوله هایی که چشم سر را نشانه گرفتن و در اراده معترضان تأثیری نداشت. تداوم حضور مردم بر مزار جانباختگان و اعدام شدگان خیزش انقلابی. مراسم تولد سپهر اعظمی و زانیار ابوبکری بر مزار آنها برگزار شد. گروه های مختلف برای 40 محمد مهدی کرمی و محمد حسینی فراخوان دادند. ادامه مسمومیت سریالی در مدارس قم که به تهران هم رسید. دانش آموزان از انتشار بوی شبیه به نارنگی و سرگیجه پس از استنشاق آن گزارش کردند. معاون علوم پزشکی قم از پذیرش دست کم 117 نفر به دلیل مسمومیت تنها در روز سه‌شنبه خبر داد. و آژانس اطلاعات دفاعی آمریکا تایید کرد روسیه از پهپادهای ساخت سپاه پاسداران در جنگ اوکراین استفاده می‌کند. اسرائیل از ساخت سلاح لیزری با توانایی ساقط کردن پهپادهای ایرانی خبر داد. زرتشت احمدی راغب، فعال سیاسی که روز گذشته از زندان رجای شهر کرج آزاد شد، در ویدیویی که به ایران اینترنشنال رسیده میگوید همچنان برای حق آزادی بیان و رسیدن به مطالبات مدنی در کنار مردم معترض ایران می‌ایستد. قرار بود تا پاییز آینده به خاطر امضای بیانیه 14 برای زبان ابراز عقیده، برای قلم در زندان باشم، همونطور که هنوز هستن کسانی که برای قلم، زبان و ابراز عقیده در زندان هستن.
امید دارم که به زودی همین روند تبدیل به آزادی تمامی زندانیان سیاسی شود. امید دارم سرزمینم از چنگال دروغ، ستم، بیداد، گرانی و تورم، مدیریت ناکارآمد رهایی پیدا کند. آن هم ممکن نیست مگر با همبستگی. من در کنار مردم سرزمینم، همراه مطالبات تمام اصناف برای ایرانی آزاد، برای زندگی، حق زندگی، برای اعلامی حقوق بشر، برای لغو اعدام، برای آزادی تمامی زندانیان سیاسی با هر گرایشی که دارن. آبادی ایران، آزادی مردم سرزمینم همراه با خوشبختی. همراه شما هستم. سپاسگزارم. تیس ریتن، سیاستمدار هلندی از حزب کارگر و نماینده پارلمان اروپا، یکی از اروپایی‌هایی است که جمهوری اسلامی آنها را تحریم کرده. ریتن در گفتگو با ایران اینترنشنال با اشاره به نقص فاحش حق شهروندان در ایران، بازگشت به میز مذاکره در شرایط فعلی را ناممکن می‌داند. قبل از هر چیز این بیانیه مربوط به آزاد کردن زندانی‌ها رو نمیتونم ازش استقبال کنم، چون در درجه اول استثناهای زیادی براش قائل شدن و در درجه دوم کاملا غیر قابل راستی آزماییه اینکه افراد وادار به اعتراف شدن یا نه، اینکه مجبور شدن، شکنجه شدن که اعتراف کنن قبل از اینکه آزاد بشن. بنابراین از این نظر برای من قابل قبول نیست و از مشکل اصلی توجه رو منحرف می کنه. و مشکل اصلی اینه که تعداد بیشماری از افراد بیگناه، معترضان بیگناه رو زندانی کردن و افراد رو، شهروندان رو اعدام کردن صرفا برای اینکه خواستار آزادی بودن، آزادی این که اونی باشن که میخوان باشن و چیزی که میخوان بپوشن. این کاملا غیر قابل قبوله. و این نکته که درباره تجاوز هم ذکر کردید، البته گزارش‌های پرشماری هست درباره استفاده از تجاوز جنسی به عنوان یک ابزار شکنجه در دست سپاه پاسداران، و البته این هم کاملا غیر قابل قبوله و این سندی که فاش شده به اعتقاد ما ثابت میکنه که از تجاوز علیه زندانیان زن استفاده کردن. و احتمالا این فقط نوک کوه یخ باشه. گزارش‌های زیادی در این رابطه باز هم شنیده شدند. البته این یک قدم مثبتی خواهد بود که یک تحقیق بین‌المللی انجام بشه درباره فجایع و جنایاتی که علیه مردم خودشون مرتکب شدن، چون میخوام تکرار کنم سپاه پاسداران این تروریسم وحشیانه و خشونت رو علیه مردم خودش داره مرتکب میشه، مردمی که تنها خواستار آزادی برای انتخاب زندگی خودشون شدن. در اولین جلسه‌ای که کشورهای عضو اتحادیه اروپا بعد از رأی پارلمان اروپا داشتند به این نتیجه نرسیدند، اما من و همکاران سوئدیم از وزارت خارجه سوئد که ریاست دوره‌ای شورای اروپایی رو بر عهده داره و همچنین از وزیر خارجه هلند که او هم خیلی صریح لهجه بوده برای تروریست اعلام کردن سپاه پاسداران، خواستیم که این مسئله رو به پیش ببرن و همچنان به پیگیری این قضیه ادامه خواهیم داد. و من با شما موافق هستم اینکه شواهد موجود هست و خب در نهایت به هر طریقی که باشه سپاه پاسداران تحت فشار بیشتری قرار خواهد گرفت، چون در واقع این چیزی که خیلی روشنه تا اینجا کمبودش حس میشه. تحریم‌هایی که تا اینجا علیه رژیم برقرار بوده به اون خوبی لازم کار نکرده و خیلی روشنه که رژیم همچنان فضای زیادی برای ادامه اعمال خودش داره و همچنین سفر به خارج از ایران و زندگی در خارج از ایران، لذت بردن از این زندگی که واقعا مشمئز با توجه به محدودیت‌هایی که علیه شهروندان خودشون وضع می‌کنن. ایران همین حالا هم تعهداتی که تا همینجا داره در چارچوب پیمان‌های بین‌المللی بهشون پایبند نیست. بنابراین حتی قبل از اینکه این فجایع ماه‌های اخیر رو شاهد باشیم، همون موقع هم قبل از اون هم وضعیت مذاکرات برجام خوب نبود. به نظر من وضعیت خیلی روشنه. وقتی در این لحظه می‌بینیم که رژیم داره مردم خودش رو اعدام می‌کنه، زندانی می‌کنه تظاهرکنندگان بیگناه رو،
و مرتکب تروریسم علیه مردم خودش میشه. فکر میکنم که این لحظه ای نیست که بتونیم پشت میز بشینیم با اونها مذاکره کنیم انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده. اما بله، این هم مهمه که و حتی به نفع خود ایران هست که این گفتگوها در یک مقطعی دوباره احیا بشن. اما در حال حاضر خیلی دشوار به نظر میاد همچین احتمالی. و باز هم باید تکرار کنم که ایران باید به حالا چه مذاکرات برجام احیا بشه یا نشه، باید پایبند باشه به تعهداتی که تا همینجا هم متقبل شده در چارچوب پیمانهای بین‌المللی در ارتباط با منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای. With regard to the non-proliferation of nuclear arms. نیکی هیلی، فرماندار سابق جمهوری‌خواه ایالت کارولینای جنوبی، امروز در ویدیویی از نامزدی خود برای رقابت در انتخابات سال 2024 ریاست جمهوری آمریکا خبر داده. نیکی هیلی که پیشتر سفیر پیشین آمریکا در سازمان ملل بود، در این ویدیو در حالی که بخشی از تصاویر خیزش انقلابی مردم ایران و دادگاه محمد مهدی کرمی و محمد حسینی دو معترض اعدام شده پخش می‌شد، گفت جمهوری اسلامی مردم خود را به دلیل به چالش کشیدن حکومت می‌کشد. منو دیدم در ایران حکومت مردم خودش را برای اینکه دولت رو به چالش می‌کشن به قتل می‌رسونه. مریم رحمتی، خبرنگار ما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، در ارتباط با ما همراه شده. بیشتر بشنویم از مریم، واکنش‌ها چه بوده به خبر نامزدی خانم هیلی؟ الناس میشه واکنش ها رو به دو دسته تقسیم کرد، یکی واکنش رسانه های آمریکایی و افکار عمومی در آمریکاست و یکی هم واکنش فارسی زبانان در فضای مجازی درباره اینکه چطور خانم نیکی هیلی میتونه یک رقیب قوی باشه برای کسانی مثل دونالد ترامپ، مایک پنس، معاون دونالد ترامپ و همچنین ران دسانتیس، فرماندار فلوریدا، که گفته میشه رقبای اصلی دونالد ترامپ و خانم هیلی خواهند بود در انتخابات سال 2024. گفته شده که خانم هیلی ظرفیت‌های لازم برای اینکه بتونه در این انتخابات رقابت کنه و رأی بیاره رو داره، از جمله سیاست داخلی رو خوب میدونه و اینجا در مقر سازمان ملل هم قبلا نمایندگی دائم آمریکا در زمان ریاست جمهوری دونالد ترامپ بوده و درباره سیاست خارجی هم تجربه بسیار خوبی داره. رسانه های آمریکایی فکر میکنن که خانم هیلی میتونه آرای بالایی داشته باشه، ولی خب تا زمانی که تعداد کسانی که خودشون رو قراره از حزب جمهوری خواه کاندید میکنن معلوم بشه نمیشه درست برآورد کرد، ولی خانم هیلی رو یکی از رقبای اصلی دونالد ترامپ میدونن. خانم هیلی و دونالد ترامپ با هم روابط خوبی داشتن تا بعد از حمله 6 ژانویه طرفدار دونالد ترامپ به کنگره آمریکا، که خانم هیلی اون زمان بود که به ترامپ حمله کرد و انتقاد کرد در واقع از دونالد ترامپ و گفت که دونالد ترامپ دیگر شانسی نخواهد داشت در عرصه سیاست در آمریکا. او همچنین وقتی دونالد ترامپ به معاون خودش انتقاد کرد و به او کلن تهمت‌هایی رو زد، خانم هیلی از مایک پنس دفاع کرد و اینها تماما رفتار خوبی هستند که رسانه‌های آمریکا از نیکی هیلی تا حالا دیدن و فکر میکنن که شانس بالایی رو داره در انتخابات 2024 آمریکا. ولی در بین فارسی زبانان در فضای مجازی و رسانه‌های فارسی زبان هم واکنش زیادی داشتیم نسبت به اینکه خانم هیلی کاندید شده. او همیشه مواضع بسیار تندی رو در قبال جمهوری اسلامی داشته، اینکه چطور جمهوری اسلامی داره از تروریست ها حمایت میکنه، چطور داره قوانین حقوق بشر رو زیر پا میکنه و همینطور که در ویدیو انتخاباتیش ما امروز دیدیم که او گفت که مردم رو دولت جمهوری اسلامی داره میکشه فقط به خاطر اینکه مردم دارن دولت رو به چالش میکشن. به هر حال این انتخابات ریاست جمهوری هیجان برانگیز خواهد بود و باید منتظر موند و دید که چه کسانی در حزب جمهوری خواه کاندیدای اصلی خواهند بود. مرسی ازت مریم. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک همراه ما. ا
امروز سه شنبه، شهروندی که به مزار محسن شکاری از اعدام شدگان خیزش انقلابی رفته بر دادخواهی تأکید کرده. محسن شکاری یکی از بازداشت‌شدگان خیزش انقلابی علیه جمهوری اسلامی بود که در آذر 1401 پس از 75 روز بازداشت توسط جمهوری اسلامی اعدام شد. امروز اومدم سر قبر برادر سربدارم محسن شکاری، میگم برادرم راهت ادامه داره، خیلی گشتم تا قبرتو پیدا کنم، فکرن بشکنن هیچ کس نمیتونه پیدا کنه، ولی میبینم کوشای سنگ قبرت مردم اومدن اسمتو نوشتن، تو یه صدش خالی آتیش زدی کشتنت، روزی میرسه که ما بیتو به خاطرت آتیش میزنیم، راهت ادامه داره برادرم. گروهی از ایرانیان مقیم دانمارک امروز به مناسبت روز ولنتاین تجمعی به یاد کشته شدگان خیزش انقلابی برگزار کردند. ضمن اینکه این تصاویر رو می‌بینیم، من از شما خداحافظی می‌کنم تا فردا 10 شب به وقت تهران. شب روزتون بخیر. بیانیه مشترک گروه‌ها، کمیته‌ها و کانون‌های شرکت کننده در این همکاری میدانی هنگام با انقلاب زن زندگی آزادی به یاد قلب‌هایی که دیگر نمی‌تپند. در روز ولنتاین، روز عشق، در کنار هم جمع شده‌ایم تا یاد و نام تمام انسان‌های عاشقی را گرامی بداریم که برای عشق و یک زندگی بهتر به خیابان آمدند. اما رژیم جنایتکار پاسخ آنها را با گلوله داد و قلب قریب به 600 تن از آنها از حرکت ایستاد. امروز چهارشنبه 14 فوریه 2023، اینجا کوپنهاگ دانمارک هستش. همینطوری که میبینید همیهنانمون در روز ولنتاین اومدن این نمادها رو گذاشتن به یاد عزیزانمون که در بین ما نیستن. امروز روز عشقه و ما با عشق